سلام. امروز میخوام بدون الگو براتون یه دونه شلوار راحتی ببرم و بدوزم. اگه این دست از ویدیوها رو دوست دارید میتونید سابسکرایب کنید و اگه از دیدن آموزش این هفته خوشتون اومد لایک کنید. من فریبا هستم، به کارگاه من خوش آمدید. این که گفتم اصلا این الگو نداره الکی گفتم، دروغ نگفتم، الکی گفتم. الگوشو واسهتون کشیدم. واسه اون دوستایی که نمیتونن روی پارچه الگو رو در بیارن ترجیح دادم که یه الگو داشته باشم، اما خودم بدون الگو میخوام روی پارچه خطاشو بکشم و ببرم و بدوزم. خیلی سریع بهتون یه توضیحات اولیه رو میدم که موقع دوخت به مشکل بر نخورید. الگویی که میخوام استفاده کنم یا میخوام روی اون پارچه اون خطا رو بکشم، یه خط کمر دارم که از 1/4 دور باسن، نه دور کمر، چون لباس ما کش میخوره و قراره که راحت از تنمون بره بالا. پس اگه اندازه دور کمر باشه ما نمیتونیم اینو بپوشیمش. پس 1/4 دور باسن به اضافه 1 سانت اگه بکنید میشه تقریبا خیلی اندازه تنتون و یکم گشادی داره. اگه دوست دارین که کارتون گشادتر باشه 1/4 دور باسن به اضافه 3 تا 4 سانت هم میتونید بهش آزادی بدین. من این الگو رو برای سایزی در نظر گرفتم که دور باسنش 130 بوده، در واقع 130 1/4 رو در نظر به دست آوردم، به اضافه یه عددی کردم شده 35. در واقع 130 میشه 1/4 میشه 32.5 به اضافه 2.5 سانت کردم که شده 35 سانت. 35 سانت رو تو کمر کشیدم. اول الگوی پشتمو در میارم، بعد الگوی پیشمو. 35 سانت کشیدم به اندازه 31 سانت برای این سایز اومدم پایین. اگه سایزتون 36 38 تا 40 هست 30 سانت بیاین پایین. از 40 به بالا، از 42 به بالا 31 سانت بیاین پایین. پس قد از اینجا تا اینجا شده 31 سانت. خطی رو کشیدم و همین اندازه 35 اول اینجا علامت زدم، 10 سانت اومدم بیرون و قد شلوارم رو اندازه زدم که من میخواستم 90 سانت قد شلوارم باشه. تو خط پهلو که خط داخلی پا نه، خط بغلی پامونه، وقتی اندازه قد شلوارم رو زدم 5 سانت اومدم داخل و یه علامت زدم. از 5 سانتی که اومدم داخل 25 سانت دوباره یه علامتی زدم و از بالا از قسمت خط فا کشیدمش، تو این خط سبز رو کشیدم اومدم تا پایین. این شده پشت شلوار من. حالا از همین الگو میخوام پیش شلوارم هم به دست بیارم. اولین کاری که میکنم توی قسمت خط کمر اول 1 سانت میام داخل و توی قسمت قد فاقم هم 2.5 سانت میرم داخل و دوباره هلال کوچیک میزنم. از اینجا که بچه خط اولی هم بود 3 سانت میام پایین و یه هلال به سمت پهلو میزنم. البته توی برش بهتون نشون میدم که 2 تا پهلوهای پشت و پیش رو به هم میچسبونم. تو خط مرکزی توی خط دقیقاً فاق پشت اینجا 0 و اینجا 3 سانت اومدم پایین و یه حالت هلال میشه. تو قسمت پایین پا هم 2.5 سانت تو خط فاق میام داخل و 1 سانت در قسمت مچ میام داخل. مچ که نیست، پای شلوارمه. 1 سانت میام پایین و این خطو میکشم. این شد از پشت و پیش شلوارمون. بچه در مورد قسمت پیش میخوام یه جیب داشته باشم. دلم خود خیلی چیزا رو توی این شلوار بهتون یاد بدم. از گوشه کاغذم که این خط صاف اولیم بود 6 سانت میام داخل و برای بلندی این جیب شلوارم هم 14 تا 15 سانت میام پایین و یه خط میکشم. کیسه جیبم میتونه از همینجا تا اینجا 15 تا 20 سانت باشه، بلندیش هم 25 تا 30 سانت. جیب شلواراتون رو بزرگ بردارین، کوچولو بر ندارین که لااقل بتونین یه گوشی چیزی، کلیدی، پول چیزی بذارین توش، کوچیک نباشه هی وسایل از توش بیفته بیرون. اینم از قسمت جیب شلوار. اگه سایزتون، البته اینجوری بهتون بگم، من خودم با پارچه نخیل شلوار دوختم و پارچه من ارزش 90 سانت بود. پارچه‌مو اول آب انداختم، یکم آب رفت، بعد از اینکه شستمش رو اتو کردم ازش استفاده کردم. من دو رنگ دوختم شلوار رو، یه
بذار اینجوری بهتون نشون بدم. تو پهلو یه جیب داره، جیبش رنگی دادم، اینم که داخل جیبشه برای اینکه توی فیلم براتون واضح باشه، و اینکه یه بند قرمزم براش دادم. اگه قرار باشه شما دو رنگ استفاده نکنید و همه پارچه شلوارتون از یک رنگ باشه، اگه پارچه‌تون ارزش 90 باشه 2 متر و نیم پارچه میخواد، و اگه ارزش 140 باشه 1 متر و 30 سانت پارچه کافیتونه. من زمانی که اینجا دو رنگ کار کردم از پارچه اصلیم 2 متر خریدم و از پارچه این قرمز تک رنگم هم نیم متر خریدم، یعنی کلا 2 متر و نیم این پارچه بود. این شلوار جیب داره. دو تا تیکه میخوایم برای کمر شلوارتون. ببینید کمر شلوار کش داره و جداست. پهنای کمر، اولا طول این پارچه باید به اندازه 4 برابر همین قسمت خط کمرتون باشه، چون باید این کمر وصل بشه به شلوارتون، و به بلندی 8 سانتی متر. 8 سانتی متر هم از این جهت که من میخوام کش 3 سانتی براتون داخل این بذارم. هر چقدر که عرض کشتون باشه 2 برابرش پارچه به اضافه 2 سانت زاپاس دوخت. کشم 3 سانتی، 2 برابرش میشه 6 سانت، به اضافه 2 سانت زاپاس دوخت میشه 8 سانتی متر. و برای کمر و برای بند شلوارم هم تقریبا 60-70 سانت طول و 8 سانت هم عرض بندتون باشه. خب من خیلی سعی کردم تون صحبت کنم، نمیخوام ویدیو خیلی طولانی بشه. امیدوارم که از دیدن آموزش این هفته خوشتون بیاد. بریم با هم بدوزیم این لباس قشنگ رو ببینیم چه شکلی در میاد. حتما بدوزین، عکسش هم برای من بفرستین. بریم با هم که بدوزیمش. من اول نگاه میکنم پارچه من راه داره، یعنی پلیکانای من به سمت بالاست و پاهاشون به سمت پایینه. اینو دقت کنید که پارچه‌تون اگه راه داره فقط از یک سمت پارچه‌تون رو برش بزنید. پارچه رو به پشت برمیگردونم. عرض پارچه منم 90 سانته. خب در قسمت بالایی 10 سانتی بچه از قسمت دولای باز جدا میکنم و 30 سانت میام پایین. این 30 سانت تا این طرف پارچه هم علامت میزنم، همونجور که رو الگو بهتون یاد دادم. پس اینم 10 سانت رو میرم تا بالا. اینم یه فوق خوشگل. خیلی گود نکنید، خیلی هم بیرون نیایید. از بالای پارچم قد شلوارم رو اندازه میزنم به اضافه اون 5 سانت 4 سانت 3 سانتی که میخواین داخل برگردونید. از قسمت دولای بسته پارچم 5 سانت میام داخل، بعد 25 سانت رو علامت میزنم و دقیقا همین رو وصل میکنم به قسمت فاق. بچه اگه دوست دارین یک کم هم باز جمع و جورتر باشه میتونید به جای 25 سانت مثلا 20 سانت برای پای شلوارتون بذارید. خب قدش رو جدا میکنم و قسمت پایینش که قراره تا بخوره اون 4 سانت 5 سانت حالا هر اندازه‌ای که باشه تا میزنم، بعد میبرم. چون قسمت داخل پا کاملا کجی داره، اگه این کارو نکنید نمیتونید کارو برگردونید و اصلا قشنگ نمیشه. ببینید اینجا یادتون باشه قشنگ من اینو برگردوندم، بعد میبرمش. خب این در واقع پشت شلوار من الان. خب تیکه بعدی رو حواسم هست که پلیکانا بازم سمت بالا باشن و پاهاشون به سمت پایین که کار سر و ته نشه. میندازمش دوباره روی پارچه و اول همون اندازه پشت رو میبرم، بعد قسمت پیش رو یه ذره کوچولوترش میکنم. بچه قسمت دم پاشم مواظب باشین که در قسمت پیشم همون حالت ایجاد بشه. من الان زیر کارو باز کردم و دارم میبرم، ولی اگه دقت کنید یه کجی کوچولو تو قسمت دم پا از اینجا دارم که این راحت برگرده. خب اینم از قسمت پیش.
دو تاشو میذارم کنار که به عنوان پشت و دو تاشو میذارم جلو دستم که به عنوان پیش باشه. میام تو قسمت فوق 2.5 سانت میام داخل. تو قسمت دمپا بچه‌ها 1 تا 2 سانت میتونین بیاین و اینو دوباره با خطکش بکشین که تو درز داخل پاتون قشنگ وایسه. اندازه‌ای که بهتون دادم هیچ زاپاس دوختی در واقع نداشت، یعنی همون اندازه‌ای که بهتون دادم و شما الان دارید میبرید. تو قسمت پیش 3 سانت میام پایین، 2 تا پهلوها رو میذارم کنار هم چون میخوام تو فاق پشت کاملا صفر باشه و تو قسمت فاق جلوی 2 سانت 3 سانتی بیاد پایین که کار قشنگتر وایسه. وگرنه رو شکمتون خیلی شلوار میاد بالا، قشنگ نیست اینطوری. ببین از وسطای پشت شروع میکنم، این اندازه رو میچینم میام تا همون 3 سانت پیش. واسه همین تو پهلوم میزون در میاد، پهلوام کوتاه بلند نمیشه. خب هر جام که نیاز داره آرایشش میکنم. 2 تا تیکه برای کمر میخوام. 2 تا تیکه که نه، در واقع 1 تیکه است، چون پارچه من ارزش کم بود 2 تا تیکه برداشتم که پهناش باید بشه 8 سانت و طولش هم به اندازه کل دور کمرم. برای قسمت جیبم یه پارچه به بلندی 30 سانت و تقریبا به طول 80 سانت میخوام. این پارچه رو در واقع ببین 4 تا که میکنم 20 در 30 25 در 30، حالا اندازه‌ای که میخواین جیب بزنید. میام اول اون حالت کجی که تو قسمت کمر داره رو با جیب میزون میکنم و 6 سانت در پهلو و 12 تا 13 سانت هم میام پایین و یه حالت جیب میزنم. بچه تیکه های جیب رو میتونی حالت هلال کنید، میتونی کاملا مستطیل ببرینش. از قسمت 4 لا اینو درش میارم و میشه 4 تا تیکه در واقع. 2 تا از تیکه رو میذارم کنار و 2 تا تیکه میره برای لبه داخلی جیب. پس من تیکه جلوی شلوارم فقط با 2 تا از تیکه‌های قرمز میبرم. میزون با هم میذارم و میبرم. خب خیلی راحت. ببینید وقتی من اینو بازش میکنم تیکه های جیب دقیقاً روی همین خط کجی میشه که قرار دستمون وارد جیب بشه. و اون 2 تا تیکه دیگه تیکه بزرگتره که شما از بیرون وقتی لباس دوخته میشه یه تیکه 3 گوش تو پهلوی جیبتون میبینید. الان براتون یه مختصری میگم که چجوری میخوام بدوزمش قبل از اینکه برم پای چرخ بشینم. ببینید جیبا رو میذارم روی لباس و این تیک بچه کامل میره زیر لباس. ببینید یعنی یه تیک مثلثی کاملا زیر لباس شما میبینید. 2 تام که بند قرمز میخواستم براتون بدوزم، از دو رنگ استفاده کردم که تو فیلم براتون قشنگ واضح باشه. لبه های جیبو کاملا سنجاق میزنم، عین همین روش میدوزم، عین همین خطی که دارم الان سنجاق میزنم میدوزم، برمیگردونم یه نیش بهش میزنم، لبه جیبم چرخ میکنم. بعد این تیکه رو میذارم زیرش، لبه کارمو چند تا سنجاق میزنم که تکون نخوره. این 2 تا مستطیل رو با هم میدوزم. در هر 2 طرف همین کار رو انجام میدم. حالا اینو از رو براتون میذارم میخوره ببینید. ببینید قشنگ این 2 تا تیکه باید به هم وصل بشه از کمر تا خط حالت فاق دیگه، این حالت هلالی که توی جیبتون دارین. میشه به این شکل. پس اولین کار دوخت جیبه. بعد تیکه پشت و یکی از تیکه‌های پشت رو میذارم روی یکی از تیکه‌های جلو و درز داخلی پا رو میدوزم. در هر 2 تا قسمت همین کارو میکنم. خب پس درز پا به درز پا، درز داخلی پا، یه پشت یه پیش، یعنی 2 تا لنگا رو میخوام سوا بدوزم.
حالا میام 2 تا پهلوها رو هم میدوزم. شما میتونید هر درزی رو که میدوزید اتو بزنید، بعد درز بعدی رو بدوزین که یه خورده کار تا بازه بتونید اتو هم انجام بدید. پس این 2 تا درزا رو میدوزم، بعد 2 تا لنگا که آماده شد در واقع فاق به فاق سنجاق میزنم و دور تا دور از فاق پیش تا فاق پشت رو کامل میدوزم. ببینید از این فاق شروع میکنم به دوختن تا فاق حالا پیش یا پشت، دیگه از یه طرف شروع میکنم تا یه طرف. خب حالا بریم با هم بدوزیم. من دیگه زیاد حرف نزنم که خستتون نکنم. اگه این وسط نکته یادم اومد که باید بهتون بگم که حتما بهتون توضیحش رو میدم. یه چیزی هم که میخواستم بهتون بگم، من تمام این شلوار رو با یه چرخ ژانومه دوختم، بیشتر به خاطر بچه‌هایی که سردوز ندارن و دلشون میخواد که کار تمیزی هم ارائه کنن. یکی از اون کارهایی که میتونین انجام بدین اینه که با چرخ ژانومه یا حالا هر چرخ گلدوزی که دارین لبه های کارتون رو 7 و 8 کنید. این یه روشی که خب خیلی قبل‌ترا کسایی که خیاطی میکردن و چرخ‌های سردوز نداشتن با همین چرخ‌های گلدوزی تمام کاراشون رو تمیزدوزی میکردن در واقع. یعنی داشتن وسایل خیاطی خیلی خوبه، به آدم کمک میکنه تو سرعت دوخت لباس، به ما خیلی کمک میکنه. ولی اگه همه وسایلم نداشته باشیم حتی با یه چرخ ساده ما میتونیم بازم خیاطی بکنیم. خب ببینید الان دوخت جیب چقدر آسون و ساده بود، هم نیش زدم هم برگردوندمش و یه دونم 1 سانتی هم با 1 پای 1 سانتی هم دوختمش. بعد 2 تا تیکه جیب رو به هم وصل میکنم، دور تا دور رو میدوزم. میتونم اینجا قبلا یه سنجاقی بهش بزنم که اون حدی که باید بمونه درست بمونه و جیبات درست به هم وصل بشه. اینجوری خود کار خودم رو راحت تر میکنم. خب پایه چرخمو میذارم رو درجه 7 و 8 و با یه 7 و 8 نه خیلی ریز نه خیلی درشت حالت پاکدوزی بهش میدم. یه خوردم اگه ریش باشه اون اولش اونو با قیچی خب میچینمش، چون چرخای ژانومه حداقل اینایی که من دارم تیغ ندارن، یعنی به عنوان چرخ سردوز نیستش که تیغ داشته باشه و اضافه‌اش رو خودش بتونه بچینه. واسه همین اینو خودم یه کمی تمیزش میکنم و هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. میبینید خیلی کار تمیز و خوب میشه، چون پارچه هم نخی نازکه، هیچ موردی نداره. پارچه‌های ضخیم باشه شاید یکم اذیت بشید اگه بخواید دولا این کار رو انجام بدید. قسمت پهلوی شلوارم، قسمتی که جیب هست و یه چرخ بهش میزنم که میخوام وقتی پهلوها رو به هم بدوزم این جیب سر جای خودش بمونه و دیگه تکون نخوره. همینطور تو قسمت کمرم همین کارو میکنم. ببینید قشنگ این توی درز کمر میره. بچه جیباتون خیلی کوچولو ور ندارین، جیبا یه خورده بزرگ بردارین که واقعا بتونید ازش استفاده کنید، هم دستتون راحت بره توش، همین که وسایل بتونید بذارید، فقط یه جیب تزیینی در واقع نباشه. خب اینم از جیبمون. ببینیم دستمون میره توش چجوریه. آها خب به نظرم خوبه. یه گوشی بزرگم اگه داشته باشین راحت میتونید تو جیبتون بذارید. هر 2 تا جیب رو میدوزم، کنترل میکنم لبه های جیبم باید با هم یک اندازه باشه، یکیش کوتاه‌تر، یکی بلندتر، یکی بزرگتر، یکی کوچیک‌تر نباشه. خب اینم از جیب زیبامون. بعد
بعد یه تیکه ای از پشت و یک تکه از جلو رو شلوار رو میذارم رو هم و اول درز داخل پا و بعد درز پهلو رو میذارم. البته فرقی نمیکنه، میتونید اول درز پهلو رو بدوزین بعد درز داخل پا. من این الگو رو برای یه خانومی که دور باسنش 130 هست بهتونم گفتم اول فیلم براش طراحی کردم و کلا اگه نگاه کنید شلوار یکم سایزش داره بزرگ میشه. از اونجایی که خیلی از فیلمایی که شما میبینید همه رو سایزهای کوچیک 36 38 و خیلی کار ظریف و کوچولو در میاد و آدم خیلی خوشش میاد، من تصمیم گرفتم هم الگوهامو یه خورده از سایز 38 در بیارم و خورده سایزهای بزرگتر آموزش بدم. همین که لباسایی که میدوزم اگه امکانش باشه برای سایزهای یکم بزرگتر بدوزم که هم اصلاحات اندامیشون رو در واقع روی الگوها اجرا کنم که شما ببینید و همین که اصلا بالاخره ببینید که وقتی لباسی خود سایزش بزرگتر از اون چیزی میشه که شما تو ژورنالا میبینید چه شکلیه. چون خیلی از ماها وقتی تو ژورنال داریم لباس رو انتخاب میکنیم یا تو بورداری لباس انتخاب میکنیم، چون تمام اونا روی سایز 36 38 خیلی برامون شیک و قشنگ و ظریف و خوشگله. بعد وقتی که همون مدل رو برای سایز بزرگ میدوزیم دیگه واقعا شکلش از اون حالت یک کم خارج میشه. بعد میگیم چرا این شکلی شده؟ خب به این دلیلی که وقتی سایز بزرگتر میشه عرض کار بیشتر میشه، کلا کار داره بزرگتر و گشادتر میشه و باید بپذیریم دیگه وقتی ما یه خورده توپلی هستیم خب توپلی هستیم دیگه. من که خودم پذیرفتم همین چیزا رو. خب بچه ببین همه درزایی رو که میدوزم همونجا درجا بهش 7 و 8 میزنم. همه رو با نخ توسی دوختم که یه خودم توی فیلم ببینید شما هم رنگ پارچه نباشه، همه جاش براتون یکم واضح باشه. شما از همین مدل میتونید استفاده کنید و قد شلواراتون رو کوتاه‌تر کنید و حالت شلوارک بدوزین. میتونید هر مدلی که دلتون میخواد، هر تیکه دوزی که دلتون میخواد، هر روشی که بخواید میتونید روی این الگو اجرا کنید. مهم اینه که بیس کار درست باشه و کار خوش فرم باشه، بعد شما همه چیز میتونید روش اجرا کنید. و توصیه میکنم بهتون که حتما با پارچه لی نازک یه بار از این شلوار بدوزین. خیلی کار قشنگی میشه و راحت میتونید برای بیرون استفاده کنید. خب ما هر دوتا لنگ ها رو در واقع دوختیم. یکیشو برمیگردونم به رو، یکی به پشت. بچه ببینید یکی که برگردونم به رو میره داخل، اونی که به پشته فاق به فاق سنجاق میخوره و از یک طرف شروع میکنم به دوختن تا طرف دیگه فاق. بچه این قسمت پیش کاره، من 1 سانت اومدم این ورتر دارم چرخش میکنم چون یادم رفت که توی قسمتی که میخواستم پارچه رو برش بزنم 1 سانت به حالت کج بیام داخل تر. واسه همین روی دوخت اون 1 سانت اومدم داخل و اونو چرخ کردم. قسمت درز بین پارم حتما 2-3 بار رفت و برگشت برین که زود کار پاره نشه، خراب نشه و تمیز بمونه. پس 1 سانتی که تو فاق پیش یه خورده رفتم داخل، علتش همین بود که چون رو الگو 1 سانت رو داخل نرفته بودم. یه مدل میخوام اینجا بهتون کشدوزی کمر یاد بدم که این یکی از اون روش‌های کشدوزی خیلی راحته، کار خیلی خوب وای میسه. فقط باید دقت کنید که کش توی کمر شلوارتون نپیچه و دقیقاً صاف بمونه. حالا میرسیم به قسمت کمر، بهتون دقیقاً نشون میدم که چی کار میخوام بکنم. خب شلوارمون تقریباً حاضر شد دیگه، فقط الان مونده پای شلوار رو بدوزم و تیکه کمر رو بهش وصل کنم و بهش کش بدوزم.
برای قسمت کمر من 2 تا تیکه از پایین پارچه‌ام داشتم، گفتم چون ارزش 90 دور کمر من الان از 90 خیلی بیشتره، پس من 2 تا تیکه نیاز داشتم. 2 تا تیکه رو به هم وصل کردم و دور تا دور کارم رو اندازه میگیرم. این پارچه کمر باید دور تا دور میزون به شلوارتون برسه. اندازه میگیرم، از اول تا آخر از یک درز شروع میکنم، همینطور میچرخم تا دوباره به همون درز برسم، علامت میزنم، اضافه رو میبرم و 2 تا درز رو به هم وصل میکنم. خب این نصف شلوارم بود، اینو دلا میکنم، تقریبا 1 سانتم براش زاپاس دوخت میذارم و اضافهش رو میچینم. در واقع بچه پهنای این کمر شلوار شما باید اندازه این کش باشه که بتونید برگردین و زاپاس دوختم داشته باشین. کش من 3 سانتیه، پهنای این پارچه 8 سانته، 3 سانت 6 سانت روی کش برمیگرده به اضافه 2 سانت برای زاپاس دوخت. دور کمر که میخوام برای این کش ببرم 70 سانته، چون دور کمر این شخص 90 سانته. بستگی به اینکه کشتون چقدر کش بیاد باید 15 تا 20 سانت کمتر کشتون رو ببرید که وقتی توی کار میندازیم و دوخته میشه که کش خیلی گشاد نباشه و از تن نیفته. من 20 سانت از اندازه واقعی دور کمر کمتر بریدمش و حتما 3-4 دور روش رو چرخ کنید که به مرور که استفاده میکنید این 2 تا کش از همدیگه باز نشه و در نیاد دیگه. کار رو همیشه محکم کاری کنید که وسطای زمانی که استفاده میکنید هی درزی نشکافه، کشی در نیاد، چون بعداً دوختش خیلی سخت میشه. خب این از کشم، فقط مواظب باشین که نپیچه و کار درست به هم وصل شده باشه. خب اینم از کمرم که دلا شده، یعنی دور تا دور چرخ شده. و کاملا گرد میشه اندازه شلوارم. بچه ببینید کشو میذارم لای همین درز، فرق نمیکنه حالا از درزی که دوختم یا از وسط ها، با یه پایه شروع میکنم به دوختن. فقط باید حواستون باشه که اصلا روی کشو ندوزین، کش میمونه لای این 2 تا پارچه و دقیقاً کنار کش داره دوخته میشه، یعنی کشتون راحت داره حرکت میکنه. کشتون الان از نواری که دارین میدوزین کمتره، واسه همین هی آروم کش رو باید بکشین و نوار رو خیلی آروم و ساده بدوزین. یعنی نوارتون نباید اصلا چین بخوره یا پیریسه بشه روی هم، یعنی کاملا باید ساده دوخته بشه. ببینید هی آروم من کش رو میکشم و دقیقاً پایه چرخ من بغل کشه. با حوصله این کار رو انجام بدین، خیلی کار آسون و راحتیه. خیلی راحت تر از اینه که شما این نوار رو بدوزین بعد بخواین با سنجاق کش رو رد کنید. این کار خیلی آسون تره. بچه‌هایی هم که سردوز دارن، خب هر درزی رو که میدوزن میتونن قشنگ سردوز کنن. میبینید اصلا کارم نه چین خورده نه پیلیسه خورده، فقط قسمت کشه که داره به هم یه حالت چین میده. کشم رو یه خورده میچرخونم و صافش میکنم، یعنی طوری که چینش در همه جا یک دست بشه. این میشه از قسمت کمر که الان حاضر شده و یکی از درزاش رو در نظر میگیرم، مثلا با درز فاق پیش میذارم یا به پهلو میذارم، هر جا که خودتون دوست دارید. البته این پارچه که گل داره اصلا درزی هم پیدا نیست در واقع. میتونید دور تا دور کار رو سنجاق کنید و بعد شروع کنید به دوختن. ببینید این نوار باید به تمام شلوار شما کاملا برسه به این صورت. من همیشه این کار رو میذارم به رو، کاری که کش داره رو میذارم به رو، چون همون دوختی که انجام دادم رو میبینم و مطمئنم که دیگه بازم پایه سوزن من روی کش نمیره و دقیقاً پایه چرخ من بغل کش قرار میگیره. بچه ببین اینجام آرومه اینو بازش میکنم، خیلی ساده میدوزم، یعنی اصلا هیچ چینی توی لباس در واقع نیست، فقط چین تو قسمت کش بالاست.
این هم میتونید بدوزین. اگه حالا سردوز دارین میتونید سردوز بزنید، اگر ندارین که دور تا دور رو 7 تا 8 کنید. از این شلوار بدوزین. اگه شمایی که فروشگاه لباس دارین، لباس زیر میفروشین، لباسای راحتی خونه میفروشین، میتونید از همین شلوار استفاده کنید توی رنگ‌های مختلف و تو فروشگاهتون بذارین و حتی بفروشینش. دوخت این شلوار واقعا زمان نمیبره و اگه یه ذره خلاقیت توش به خرج بدین واقعا شلوار قشنگ و شیکی در میاد. ببینید به همین راحتی دوخته شد. این هم از کمر شلوارمون، این هم از جیب قشنگش. بچه برای اینکه این کش شلوارمون تا نخوره، نپیچه، خراب نشه، بد وای نسه، توی فاق پیش و پشت، دقیقا تو همین درز فاق پیش و پشت، تو قسمت کمر، تو قسمت کش شلوارم 2 تا بست بهش میزنم، یعنی با چرخ یه بار رفت و برگشت میزنم و میدوزمش. اینجوری باعث میشه که کش همینجا ثابت بمونه. البته اول کشتون رو قشنگ تو دست یکم صاف کنید و بذارین چینش مرتب باشه در همه طرف. بعد در قسمت پهلو این کارو نکنید، فقط تو قسمت پشت و پیش این کارو بکنید، چون من تو پهلوها میخوام 2 تا بند بهش وصل کنم و وقتی اون بند رو دارم وصل میکنم به کار، اون که خود به خود یه بستی هم روش میخوره دیگه. فقط تو پشت و پیش این کار باعث میشه که اصلا کش شلوارتون دیگه نپیچه. اگه این کارو نکنید بعضی مدت استفاده کردن کش لول میشه و تا میخوره توی لباستون. امیدوارم نکاتی رو که بهتون میگم براتون مفید باشه. من دلم خواهد تمام چیزایی که بلدم رو بهتون یاد بدم. یادم رفته بود که براتون پایین شلوار رو بدوزم. پایین شلوار هر اندازه‌ای که گذاشته بودین، حالا 4 سانت یا 5 سانت یا 3 سانت که توی گذاشته بودین رو میتونید برگردونید. اول اتو کنید، بعد 1 سانت هم برگردونید به داخل و بعد چرخش کنید. بچه‌ها این گوشه‌های کارو می‌بینید وقتی که ما تا زده بودیم، بریده بودیم، الان چقدر راحت داره این 4-5 سانت برمیگرده. اگه این کارو نکنید شما نمیتونید این رو بدوزینش. ببینید الان کامل میزون خودش در اومده. من لبه ها رو سنجاق میزنم، 1 سانت لبه بیرونی رو برمیگردونم و یه چرخ ساده بهش میزنم به این صورت. به همین راحتی دور تا دور رو چرخ میکنم. لباسایی که قرار زیاد ازش استفاده کنید سعی کنید همش چرخکاری داشته باشه، چون پس‌دوزی که زیاد داشته باشه باید مراقب باشین که هی پاره نشه، پس‌دوزیتون باز نشه و بالاخره لباسایی که استفاده بیشتری داره بهتره که چرخکاری بشه. یه خورده حالت اسپورت هم بهش میده در واقع. ببینید کامل اندازه در میاد، حتی 1 میل هم این ور نمیشه. ببینیم چه شکلی شده. حالا اینقدر تعریف میکنیم. نه خوشگل شده، میبینید قشنگ شد بچه. خب هر 2 تا لنگه رو باید همین شکلی بدوزینش. حالا برای کمر شلوارمون، حالا این کمر تزیینی اگه دوست داشته باشین، اگه دوست نداشته باشین نذارین. یه نواری که به عرض 8 سانت و به طول 50 تا 60 سانت، حالا 70 سانت، هر چقدر بلندی بند رو دوست دارین میتونید بذارید. بند رو بدوزین، برگردونید، اتو کنید و به لباستون وصل کنید. چقدر نخ ماسوره من تموم میشه، ببخشید. خب اینو دوختمش و اضافه بندم چیدم. بچه اینو خیلی راحت میتونید برگردونید، هم با قیچی، هم یا با یه پیشگوشتی که مال چرختون همیشه بغل دستتونه، حالا با یه مداد. حالا مداد خودکار رو مواظب باشین که به پارچتون نوک خودکار یا نوک مداد رنگ نده. حالا با یه وسیله‌ای که بتونید راحت اینو برگردونید. اگه خدا بخواد و این انتهاش هم در بیاد که خیلی خوبه. اوکی من موفق شدم.
به همین راحتی بچه این در میاد. بعد میتونید اتو بزنید، دور تا دورش هم یه چرخ هم بزنید که قشنگ تمیز وایسه. خب بندا رو بچه به قرار به سمت پیش بیاریم و جلوی کار بسته بشه دیگه. بندو اول به سمت پشت میذارم توی درز پهلو، یه چرخ میزنم دقیقا در امتداد درز پهلو و اینو برمیگردونم به رو، دوباره رو چرخ بهش میزنم که بند به سمت جلو بیاد و درزش اصلا پیدا نمیشه. ببینید درز میمونه لای این تیکه زاپاسش میمونه لای درز و اصلا دیگه شما نمیبینید. وقتی اینو میدوزین از این نیم سانت سبکش کنید و برگردونید و دوباره یه چرخ بزنید. من برای این شلوار فقط همین بند رو دوختم. وقتی کار تموم شد متوجه شدم که اگه 2 تا بندینک برای جلوی کارم بذارم خیلی قشنگه. نشد توی فیلم براتون بندینک ها رو بدوزم، ولی آخر فیلم میتونید ببینید لباسی که دوختم 2 تا بندینک هم در جلو گذاشتم که بند داخل بندینک رد بشه و در جلوی کار قشنگ و مرتب بسته بشه. خب اینم از یه روچرخ 1 سانتی اینجا که باعث میشه اصلا دیگه زاپاس بندتون پیدا نباشه.